پسرتون به خاطر من منصرف نشده. برعکس من ازش ممنونم که منو توی تنگنه و سختی قرار نداده، بیشتر از این منو مسخره مردم نکرد. بگذاریم. پسر من اونقدر هم بد نیست. به خاطر تو با همه می جنگه. گاهی میاد با من حرف میزنه، گاهی با باباش. اون واقعا دوست داره. ببین، از این اتاق بیا بیرون. تو هم باید تلاشتو بکنی. بیا، با خانواده روابطتو خوب کن. همه چی یواش یواش درست میشه. چشم.